آقای بوبک کلا همایش اصلا اساسش چی هستش و ما چند نوع همایش داریم و علت برگزاری همایش ها چی بوده به نظرشون؟ اصولا همایش در حقیقت از واژه‌اش معلومه، در حقیقت دور هم جمع شدن و راجع به یک موضوع ویژه بحث کردن و هماندیشی کردن مفهوم داره. منتها این دو بخش بایستی واقعا نگاه کرد. همایش هایی که در دنیا تشکیل میشه، یک عده همایش هایی است که بیشتر منظور دور هم نشستن هست، تفریحی هست، یا یک سری بحث‌های به هر حال عمومی هست که مطرح بشه، تصمیم گیری های عمومی بشه. این جور همایش‌ها داریم. برخی از همایش‌ها تخصصی است و این خیلی مهمه. اون همایش‌های تخصصی رو نباید به اون نوع همایش‌های در حقیقت اولی نگاه کرد که تقریبا متاسفانه، البته تقصیر هیچ کس هم نبود، من نمیخوام تقصیر گردن کسی بندازم، همه تلاش کرده بودن. انجمن زرتشتیان قاسم آباد که به دقت و به تمام و کمال کار کرده بود، پژوهشگران معرفی کردن در حقیقت این برداشتایی که راجع به سنت‌ها و آداب‌ها داشتن و بیشتر میشه گفت معرفی بود، جز یکی دو نفرشون که یک مقداری راجع به آسیب شناسی صحبت کردن، همش بیشتر مربوط به معرفی انواع و اقسام سنت‌هایی که ما داریم و نام‌هاش و چگونگی اجراش و اینها بحث شد. در بین در حقیقت کسانی که نشسته بودن در مجلس، اونجا که در همایش شرکت کرده بودن، پرسش‌هایی شد که واقعا باید تخصصی جواب داده میشد. در اینجور مسائل، برای که مثل بخوایم بزنیم و بفهمیم، البته بعد نیست این صحبت رو بکنیم، مثلا یه پزشک قلب میخواهد که صحبت بکنه. خب این پزشک متخصص قلب وقتی که میداند که در بیمارستان داره به یک عده متخصص صحبت میکنه که همه متخصص قلبن، یا داره در بیمارستان صحبت میکنه و همه پزشکن، میاد پایینتر میبینه همه پرستارن، میاد پایینتر میبینه همه پرسنل بیمارستان جمعن، همه کارمندا جمعن، حسابداری هم جمعه. وقتی میاد در یه جایی دعوتش میکنن میره صحبت بکنه، خب مسلما این نمیتونه همه جا یه جور صحبت بکنه و در هر مرحله‌ای بایستی بر حسب سطح تخصص اون رشته صحبت بشه. این همایش ما بسیار همایش بزرگی، یعنی عنوان بسیار بزرگی داره. ما بایستی همین کاری که شد، به نظر من و آقای ماوندادی هم با این موافق بود، این بود که این بیشتر معرفی شد سنت ها و خیلی کم راجع به بقیه مسائل صحبت شد، در حال کار که پرسش های بسیار بزرگی رو برانگیخت بین جامعه که پرسش کردن، ولی در حقیقت یک بحث کارشناسی پیش نیامد که این پرسش ها پاسخ دقیق داده بشه. از این رو خود انجمن قاسم آباد هم پیشنهاد کرد که اگر امکان دارد این رو چند بار دیگه هم تکرار بشه و برای همین هم ما این سیدی رو تهیه کردیم که قبل از اون سیدی ها بدن به مردم که گوش بدن و این همایش رو پایان یافته ندادن. این همایش آغاز یک هماندیشی بود که باید به صورت تخصصی به همه سنت ها نگاه بکنن، به عنوان یک انسان، یک بهدین دیندار و دینیار، زوایای گوناگونه یک سنت و طریقه اجرای اون سنت که امروزه انجام میشه رو بررسی بکنه و آسیب هاشو دقیقاً بشناسه، خوبی هاشو هم بشناسه و بعد بتوانیم به طور تخصصی برسیم به اینکه چجوری پویاش کنیم و چجوری اون رو نگهداری کنیم. که برای شروع خوب، ولی امیدواریم که این سیدی که الان تهیه میشه و بقیه بهدینا که باز هم روی این مسائل میاندیشن فکر نکنن که هر چی که گفته شد توی اونجا توسط پژوهشگران، توسط بنده، توسط هر کسی حتما آیه هست و بایستی اون رو دیگه همینه که شنیدیم. نه، اینجور نیست. این بخش بسیار بسیار ارجمند و بسیار بسیار بزرگی است که
ما سعی میکنیم در همین CD مختصر به تعدادی از اونها اشاره بکنیم که دقیقاً بفهمیم آسیب‌های خودمون، سنت‌های خودمون، آسیب‌هایی که وارد شده به سنت‌هامون، لااقل از دیدگاه انجمنمون بدان که ما همه مشترکاً اینها رو آسیب میشناسیم چیست، تا بعد راجع به پویاییش و در حقیقت نگهداریش صحبت. بسیار خوب، بسیار سپاسگزارم.